خب امروز برای اینکه خورده بیشتر ادایی باشیم ماچا درست کردم با اوت میلک. ولی میدونم الان میخواین بگین که اشتباه درست کردم، چون که دونه های ماچا خیلی پودریه و باید اون همزن مخصوصش رو داشته باشم که ندارم. ترجیح دادم که همینجوری بریزمش توی آب جوش و اوت میلک و ببینم چی میشه و به نظرم خوب شد. خب بچه‌ها، امروز میخوام راجع به چیزایی صحبت کنم در مورد سوئیس که شاید خیلیاتون ندونید. من قبل اینکه بیام سوئیس، حتی با اینکه خورده در مورد سوئیس تحقیقم کرده بودم، خیلی از این چیزا رو نمیدونست. وقتی که اومدم اینجا و به چشم دیدمشون، اولین چیزی که به نظرم خیلی راجع به سوئیس جالبه زبانشه. سوئیس 4 زبان رسمی داره: آلمانی، فرانسوی، ایتالیایی و رومانش. من واقعا نمیدونم رومانش چه زبانیه، ندیدم تا حالا کسی اینجا رومانش صحبت کنه. سوئیس کلاً یه ذره کشوره و فکر میکنم اندازه شاید یکی از استانهای ایران باشه. جمعیتش هم اگه اشتباه نکنم اندازه جمعیت تهرانه، فکر کنم 8-9 میلیون نفر آدم توشه. ولی همین یه ذره کشور و همین 8 میلیون آدم 4 زبان رسمی دارن. یعنی ممکنه شما سوئیس به دنیا اومده باشی، کل عمرت سوئیس زندگی کرده باشی، یه آدم رندوم توی خیابون میبینی که اونم کل عمرش سوئیس زندگی کرده. شما دوتا به عنوان دوتا هموطن زبون همو نمیفهمین. نمیدونم چرا مقوله زبان رو توی سوئیس انقدر پیچیده کردن. مثلا مجله ها رو نگاه کنی 20 صفحه است و کلا 10 صفحش مثلا مطلبه. اون 10 صفحه بعدی همون مجله به یه زبان دیگه است. خیلی برام جالبه که چرا سوئیس این همه زحمت به خودش میده هر 4 این زبان رو به رسمیت میشناسه. توی ایران هم ما زبانهای مختلف داریم. ترکی داریم، عربی داریم، کردی داریم، ولی هیچ کدوم اینا زبان رسمی نیستن و همیشه این به نظر من یه خورده تبعیض‌آمیز بود نسبت به کسایی که زبان مادریشون مثلا ترکیه و از بچگی با ترکی بزرگ میشن، بعد یهو میرن مدرسه و بعد فارسی یاد بگیرن و اون ترکی رو دیگه هیچ جا یاد نمیگیرن به صورت رسمی، اگه اینکه حالا توی خونه بخوان صحبت کنن. نمیدونم کدومش درسته، اصلا شاید نشه گفت که کدومش درسته، ولی برای خود سوئیسیا این قضیه خورده آزاردهنده است، خصوصا کسایی که از بچگی با یه زبان بزرگ شدن و وقتی که بزرگ میشن و وارد محیط کار میشن متوجه میشن که باید مثلا اون یکی زبانم یاد بگیرن و خب توی بزرگسالی یاد گرفتن خیلی سخته. انگار که همیشه دارن به عنوان یه غریبه توی کشور خودشون زندگی میکنن. آره، کلا مقوله زبان توی سوئیس خیلی پیچیده است. من خودم وقتی که قبل اینکه بیام سوئیس اینجوری بودم که خب من آلمانی که بلدم، انگلیسی هم حتی بلدم، دیگه چی میخوان ازم. بعد هفته اول رفتم یه رستوران و یک گارسون رندوم که کلاً 18 سالش بود 5 زبان بلد بود. در واقع من توی سوئیس الان جزء آدمایی هستم که فقط 3 زبان بلده. اکثر آدما اینجا حداقل 3 زبان بلدن، حداقل 2 زبان بلدن. دومین چیزی که راجع به سوئیس خیلی برای من جالب بود و تو همون روزای اول توجهمو جلب کرد این بود که چراغ ماشینا حتی توی روز هم باید روشن باشه. دلیلشون هم اینه که ممکنه شما وقتی وارد تونل میشی یادت بره چراغ رو روشن کنی، یا مثلا وقتی شب میشه یادت بره چراغ رو روشن کنی و خب این خطرسازه. اگه در طول روز چراغ ماشینت خاموش باشه جریمه میشی. توی همین مقوله قانون اگه بخوام یه چیز دیگه بگم، بیمه داشتن توی سوئیس اجباریه و اگه شما بیمه نداشته باشی هم جریمه میشی. من که اومده بودم سوئیس خب 2-3 ماهی طول کشید که بخوام بیمه انتخاب کنم و بیمه بگیرم و اینا و بابت اون 2-3 ماه جریمه شدم. بیمه اجباری که خب همه باید داشته باشن، یه بیمه عادیه که خب مثلا تصادفات و این چیزا رو پوشش میده. یه بیمه اختیاری هم وجود داره که میتونی یه خورده بیشتر پول بدی و اون بیمه اختیاریه رو داشته باشی که چیزای بیشتری رو پوشش میده. مثلا یه چیزی که برای من خیلی جالب بود اینه که بیمه پول باشگاه رو میده. شهریه باشگاه شما توسط بیمه کاور میشه، چون اینجا معتقدن که شما هر چقدر بیشتر بری باشگاه کمتر مریض میشی، بنابراین کمتر از بیمت استفاده میکنی. علاوه بر باشگاه چیزایی مثل ماساژ یا طب سوزنی هم مثلا با این بیمه های اجباری میتونی کاور کنی. چیز بعدی که میخوام راجع بهش صحبت کنم حقوق 13 حقوق 13 من خیلی طول کشید تا بفهمم چیه، چون مثلا خیلی عجیب غریبه. اینجا خیلی از شغلا و خیلی از قراردادهای شغلی که شما دریافت میکنی روش نوشته که شما به جای، یعنی در طول 1 سال به جای 12 حقوق 13 حقوق میگیری. این ماه آخر سال که ماه دسامبره و بعدش کریسمسه،
شما به جای اینکه مثلا 4000 تا باشه حقوقت، به جای اینکه 4000 تا بگیری 8000 تا میگیری. و من همش اینجوری بودم که چرا؟ چیز بعدی یه چیز رو اعصابه. اینجا ساعت کاری بین خب صبح مثل همه جای دنیا، صبح تا مثلا 4-5 بعضی وقتا هم 6. مسئله اینه که تمام مغازه ها هم تا همین ساعت بازه و من واقعا نمیفهمم چرا. یعنی من اگه بخوام بعد از کار برم مثلا خرید کنم برای شام نمیتونم عملا. اگه که مثلا بعضی از مثلا پمپ بنزینا که سوپرمارکت هم دارن فقط اونا بازن و اونقدر هم در دسترس نیستن، یعنی همه جا نیستن، باید بگردی مثلا یه پمپ بنزینی پیدا کنی که سوپرمارکت داشته باشه. لباس و اینا رو هم که اصلا فراموش کنید، مثلا مغازه های لباس که قشنگ تا مثلا که 4-5 اینا بستن، فقط آخر هفته ها وقت داری که مثلا بری لباس بخری. میخوام بهتون خلاصه بگم در طول هفته از ساعت 6 به بعد، خصوصا اگه زمستون باشه، هیچ کسی بیرون نیست. همه خونه‌هاشونن، دارن آماده میشن برن بخوابن. واسه من خیلی سخته. توی ایران خب اصلا اینجوری نیستی که توی ایران مثلا شب تازه زندگی شروع میشه. حتی مثلا یه مرکز خرید خیلی خیلی بزرگ توی برن هست که بهش میگن وست ساید. یک شنبه ما رفته بودیم دیگه از ساعت 4 همه جا داشت میبست و من اینجوری بودم که چرا آخر هفته است، روز تعطیل، مرکز خرید به این بزرگی، این همه هزینه کردن ساختنش، واسه چی انقدر زود دارن میبندن؟ چیز بعدی که راجع به سوئیس میخوام بگم، همون اوایل که اومده بودم خیلی نظرمو جلب کرد. چون ما اوایل که اومدیم و میخواستیم وسیله خونه بخریم، رفتیم یه سری مغازه‌های دست دوم که ببینیم چی میتونیم پیدا کنیم و توی این مغازه‌های دست دوم همه چی پیدا میشه، همه چی، قاشق، چنگال، ظرف، بشقاب، لباس. باید بتونم بگم اولین چیزی که توی سوئیس نظر منو خیلی به خودش جلب کرد تعداد زیاد مغازه‌های دست دومه. کانسپت همشون هم اینه که یه شانس دوباره به این وسیله ها بدیم و مثلا به این راحتی دور نندازیمشون. اوایل که اومده بودم یه خورده برام عجیب غریب بود، خصوصا مثلا آخه قاشق و چنگال دست دوم. ایران اصلا جا نیافتاده دیگه مثلا شما لباس دست دوم بخری، میگن که are you poor؟ ولی اینجا اصلا اینجوری نیست. یعنی شما اگه مثلا لباس دست دوم بخری هیچکس بهت نمیگه که فقیری، برعکس همه اینجوریان که واو مثلا تو به محیط زیست کمک کردی با این کارت. و شاید براتون جالب باشه این مبلی که من روش نشستم رو ما رایگان دریافت کردیم. یه کسی این مبل رو گذاشته بود توی اون مغازه و گفته بود که من دیگه اینو نمیخوام و هیچ قیمتی هم براش نذاشته بود و ما گفتیم که بده. خب نکته بعدی که میخوام راجع به سوئیس بهتون بگم اینه که اینجا همیشه حق با عابر پیاده است. حتی الانم من به این قضیه عادت نکردم، یعنی همیشه میخوام از خیابون رد شم وای میستم، نگاه میکنم و مثلا منتظرم که یکی بهم راه بده که من رد شم، مثل توی ایران. نکته بعدی راجع به جای پارکه. مثلا مرکز خریدا که میری و مثلا توی حالا هر جایی که پارکینگ داره، سری قسمت‌ها رو می‌بینی که مثلا پارکینگ مخصوص معلولینه که خب قابل درکه. ولی چیزی که برای من جالبه اینه که یه قسمتی هست مخصوص خانوم‌ها. منظورت چیه؟ منظورت اینه که ما نمیتونیم خوب پارک کنیم یا مثلا سخته برامون باید یه جای خاصی داشته باشیم برای پارک کردن؟ حتی مثلا برای لوک هم عجیب بود که چرا همچین چیزی وجود داره. چیز جالب بعدی راجع به سوئیس اینه که سوئیس با اینکه پتانسیل خیلی زیادی داره برای اینکه از در واقع از انرژی باد بخواد برق تولید کنه و از توربینای بادی در واقع بخواد استفاده کنه، ولی این کار رو انجام نمیده. یه سری کمپین وجود داره که میگن توربینای بادی، اون لرزشایی که توی خاک ایجاد میکنن باعث میشه که اکوسیستم اون منطقه به هم بریزه، موجوداتی که توی خاک زندگی میکنن اکوسیستمشون از بین بره و این یک تاثیر منفی روی اکوسیستم کل منطقه میذاره. و دلیل بعدی اینه که منظره کوه‌هاشون به هم میریزه. قشنگ اینجوریه که توربین بادی نه خوشگل نیست. سوئیس کلا به خاطر کوهستانش و کوه‌هاش خیلی معروفه دیگه و توریست‌ها هم هر سال میان که کوه‌های سوئیس رو ببینن. شاید این مثلا یه خورده از لحاظ اقتصادی هم براشون مهم باشه که منظره این کوه‌ها به هم نریزه. خب بچه‌ها، این چیزایی که من گفتم مشاهدات خودم بود طی این 8-9 ماهی که توی سوئیس زندگی میکنم. احساس کردم که جالبه راجعش ویدیو بسازم، چون اینجا خیلی وقتا آدم‌ها از من میپرسن که
زندگی توی اینجا با ایران خیلی فرق داره و من همش میگم که آره خیلی خیلی فرق داره. جز چیزای بدیهی که هممون میدونیم فرقش چیه، یه سری چیزای اینجوری هم هست که هر دفعه آدما ازم میپرسن خب چه فرقی داره، نمیدونم چی بگم. دفعه بعدی که کسی ازم میپرسه زندگی توی سوئیس با زندگی توی ایران چه فرقی داره، اینا رو بهش میگم. اگه میخواین که چیز بیشتری راجع به سوئیس بدونین، حتما توی کامنت ها برام بنویسین تا جایی که بلد داشتم سعی می‌کنم جواب بدم. و حتما این ویدیو رو لایک کنین و اگه تا الان سابسکرایب نکردین لطفاً سابسکرایب کنین. مرسی. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.